اینها همه خانواده شهدایی هستند که در سالیان متمادی به خاطر تأمین امنیت و دفاع از نوامیس ملی جان خود را از دست دادند و امروز در حالت فقر زندگی می‌کنند. بنیاد دوستان به سلسله کمک و همکاری‌های قبلیش با خانواده‌های بی‌بضاعت این بار برای 2000 خانواده شهدا و غازیان ولایت جوزجان مقدار مواد خوراکی توزیع کرد. این مواد شامل آرد، برنج، روغن، چای، پیاله و بسکیت میباشد که به مستحقین توزیع شد. الحاج سر جنرال عبدالرشید دوستم معاون اول ریاست جمهوری افغانستان در جریان توزیع این کمک‌ها ضمن تبریکی ماه مبارک رمضان به همه مسلمانان دنیا به خصوص مردم افغانستان و رساندن سلام‌ها و تمنیات نیک محمد اشرف غنی رئیس جمهور افغانستان به مردم جوزجان تصریح کرد که خانواده شهدا همواره مورد توجهش بوده است. چه بگویم نان پیاز پیشانای باز نگه اینمی که توان ما بود با اختیار شما اگر یک لقمه نان داشته باشیم با ملت با مردم با شما پامل شهدا را فراموش نمی کنیم. هر زمان فراموش کردیم دوستمتانه خائن بگوییم هیچ جا شما را فراموش نمی کنیم هیچ وعده خلافی نمی کنیم. همین گفته بودم که هم مردم افغانستان ما اقتصاددان نیستیم مگر به ارتباط امنیت شما مؤثر هستیم. الحاج سر جنرال عبدالرشید دوستم همچنان تاکید کرد که کمک‌های بنیاد دوستم به خانواده شهدا و مستحقین در ماه مبارک رمضان در سایر ولایت‌های کشور نیز توزیع می‌شود. معاون اول ریاست جمهوری از کمک یکی از تاجران ملی افغانستان به بنیاد دوستم نیز ابراز تشکری کرد. در این میان خانواده شهدا با آنکه از این کمک بنیاد دوستم ابراز تشکری کردند و الحاج سر جنرال عبدالرشید دوستم صحت و سلامتی توأم با طول عمر استدعا کردند. دوست ما را خدا سر ما کم نکنه. خدا جان پاک پروردگار عالم خدای کموت ما را دیاد کرده دمی یاد خدا باشه. دمی ماه مبارک رمضان القای بیوارا بیچارا را غریبا را که تازه کرده خدا جان تا دنیا باشه تازه باشه آرام باشه خدا سرفراز بداریشه. تشکلی قلاز خداوند عمر بیسن جان جور بیسن و تنوز دارام قلدله طالبلان قید دردله بزله من ماه مبارک رمضان خوراک بیردله پوشاک بیردله روزانه تو پلان یه اقلاره دو قلاس کوبتن کوب جان جلی تلیبس کوبتن کوب عمر تلیبس تشکلی قلاس کوبتن کوب خیر کرسله اول اولادن براسن کرسله. در جریان توزیع کمک‌ها سر جنرال عبدالرشید دوستم معاون اول ریاست جمهوری را مولوی لطف‌الله عزیزی ولی جوزجان، جنرال رحمت الله ترکستانی قماندان امنیه، مولوی عبدالحی حیات وکیل شورای ولایتی جوزجان، مولوی محمد نبی ایوبی مشاور دینی صدارت و باز محمد مبارز قهرمان ورزش رزمی افغانستان نیز همراهی می‌کردند. بنیاد دوستم با عنوان یک نهاد خیریه ملی و فراگیر از بد و ایجاد تا کنون در نقاط مختلف افغانستان برای مردمانی که بر اثر حادثات مختلف چون سیلاب، زلزله و لغزش زمین آسیب دیده‌اند کمک‌های بشردوستانه انجام داده است.